نمایندگی از کمیته مرکزی حزب دموکراتیک خلق افغانستان، شورای انقلابی و قوای مسلح افغانستان دومین سالروز پر افتخار انقلاب ظفر آفرین ثور را با ببرک کارمل و سایر حضار و هموطنان تبریک و تهنیت گفت. شورای انقلابی حکومت جمهوری دموکراتیک افغانستان، افسران، سربازان، ضابطان شجاع قوای مسلح جمهوری دموکراتیک افغانستان، وطنداران شریف، به نمایندگی و اجازه کمیته مرکزی حزب دموکراتیک خلق افغانستان، شورای انقلابی حکومت جمهوری دموکراتیک افغانستان به مناسبت جشن ملی دومین سالگرد انقلاب ثور مراتب تبریکات انقلابی و شادباش‌های سربازی خود را تقدیم می‌دارم. تحت قمانده دگرمن خلیل، قماندان قول اردوی مرکزی، رسم گذشت قطعات مختلف قوای مسلح، اعم از پیاده، موتوروزه، زرهدار، قوای هوایی و مدافع هوایی از برابر لوژ شورای انقلابی آغاز گردیده و به ترتیب مراتب احترام را در برابر سرقماندان اعلای قوای مسلح افغانستان به جا آوردند. مختلف قوای مسلح قهرمان افغانستان، این پاسبانان حاکمیت ملی و تمامیت ارضی کشور با نظم و دیسیپلین پولادین و با گام‌های نیرومند و پرتوان از مقابل لوژ گذشته و با ادای احترام به ببرک کارمل و مقامات عالی رتبه حزبی و دولتی یک بار دیگر قدرت شکست ناپذیر خویش را به اثبات رساندند. قطعات موتوریزه قول اردوی مرکزی و سارندوی در لابلای امواج موزیک رزمی با عزم آهنین و مصمم در راه دفاع از وطن و دستاوردهای انقلاب شکوهمند ثور یکی پی دیگر گذشتند و مراتب احترام را به جا آوردند. قطعات زرهدار قوای مسلح جمهوری دموکراتیک افغانستان، این نیروی کوبنده بر دشمن چون سد است متین و محکم در راه دفاع از آرمانهای والای انقلاب ظفرمند ثور.
طیارات جت قوای هوایی این کبوتران بلند پرواز و این پاسداران صلح و آزادی به رسم ادای احترام از فضا عبور کرد.